باشکوه مصر باستان، جایی که خورشید آسمان رو به رنگ‌های طلایی رنگ‌آمیزی می‌کرد، داستانی از خدایان شو و تفنوت و رقص زمین و آسمان بسیار شنیدنی است. شو خدای هوا در کنار خواهرش تفنوت، الهه شبنم و باران، والدین گب خدای زمین و نات الهه آسمان بودند. در جهان عظیم و اساطیری مصر، داستان اونها تار و پود آفرینشه. حماسه‌های فریبنده خدایان با پیچ و تاب‌هایی از احساسات، جدایی و اتحاد دوباره در پس زمینه کیهانشناسی مصر باستان آشکار میشه و تصویر واضحی از روابط پیچیده بین خدایان و الهه‌ها، تعادل ظریف طبیعت و خلق شاعرانه جهان، همونطور که مصریان اون رو درک کردن، برای ما ترسیم میکنه. همونطور که در ویدئوی پیشین اشاره شد، شو پس از تولد دوقلوها نات رو از گب در حین عمل عشق ورزی جدا کرد. این جدایی دوگانگی رو در کیهانشناسی مصر به وجود آورد. آسمان و زمین، بالا و پایین، نور و تاریکی، خیر و شر. اعتقاد بر این بود که اگر شو نات و گب رو از هم جدا نمی کرد، خود تجلی زندگی برای همیشه پنهان می موند. شو که به صورت انسانی با پر شترمرغ بر سرش به تصویر کشیده شده بود، سبکی و گستردگی آسمان رو تجسم می بخشید. اما سفر او بدون چالش هم نبود. اسطوره مصری از یک رویداد مهم پرده برداشته که ناشی از اختلاف شدید بین شو و تفنوته. در افسانه ها از یک فاجعه آب و هوایی وحشتناک در پایان پادشاهی قدیم نام برده شده که دلیلش مشاجره سهمگینی بوده که بین تفنوت و شو اتفاق افتاد. تفنوت که از اقدامات شوهرش ناراحت بود، مصر رو به مقصد نوبیا، سرزمینی معتدل‌تر، ترک کرد. اما رفتن او نشانه خروج رطوبت و باران از مصر هم بود. شو که در حسرت بازگشت همسرش بود، از توس کمک خواست. توس خدای ماه و خرد نقشه‌ای ابداع کرد. او خودش رو بدل به یک کاتب کرد و با کلماتی آرام بخش به تفنوت نزدیک شد. توس به او عنوان ملکه محترم اعطا کرد و متقاعدش کرد که به مصر برگرده. تفنوت که اکنون یک الهه مورد احترام بود، نقش خودش رو به عنوان آورنده باران و رطوبت بازپذیرفت. تفنوت وظیفه تنظیم آبهای مصر باستان رو بر عهده داشت. الهه‌ای به شکل گربه‌سانی بزرگ که اغلب با مار کبرا روی تاجش به تصویر کشیده میشد. اعتقاد بر این بود که او آبهای حیات بخش رو کنترل میکنه و اشکهاش نمایشی شاعرانه از کمرنگ کردن جنبه منفی خورشیده. گرمای شدیدی که میتونست محصولات رو پژمرده کنه و کشاورزی مصر رو مختل با باران تفنوت از بین میرفت. مصریان اعتقاد عمیقی داشتند که نفوذ تفنوت برای رونق دلتای نیل بسیار مهمه. نقش الهی او در مدیریت رگ حیات مصر اونو به الهه‌ای مورد احترام تبدیل کرد که نیروهای طبیعت رو متعادل می ساخت. برخی از محققان ریشه نام تفنوت رو در عطسه الهی آتومره، خدای اولیه و بیرون راندن نفس مقدس او می دونن. در نسخه هایی از افسانه آفرینش گفته شده که رع با عطسه کیهانی تفنوت رو بیرون انداخت و به این ترتیب نام او تنین اون بازدم الهیه. در متون بعدی نام تفنوت حتی با عنوان آب دهان ذکر شده. تفنوت به دلیل خشکسالی که گاهن ایجاد می‌کرد و حسادتی که نسبت به عبادت عالی‌تر نوه‌هاش داشت، با روحیه‌ای خشن و کینه‌توز هم تصور می‌شد. اما درباره شخصیت خشن منسوب به او، کتیبه‌های باستانی بر روی قدیمی‌ترین متون هرمی داستان متفاوتی رو بیان می‌کنند. در درون هیروگلیف‌های حک شده بر روی مقبره‌های باستانی، تفنوت یک تناقض رو نشون میده، چون طبق این متون آب‌های شفاف و خالص از بطن وجود تفنوت جاری میشه. در اینجا
او نه تنها عامل اصلی طلسم‌های خشکسالیه، بلکه منبعی از جوهره تراوت و زندگی هم هست. یکی دیگه از حماسه‌های باستانی مصر در ارتباط با خدایان، رابطه پرچالش شو، خدای هوا و پسرش گب، خدای زمینه. زمین زیر قدم‌های گب می‌لرزید و او زمین لرزه‌هایی عظیم ایجاد می‌کرد. همین هم موجب خشم و ناراحتی پدر شد. شو که از گام‌های پسرش خشمگین شده بود، به آسمان صعود کرد و بین زمین و آسمان معلق موند تا از رسیدن گب به ملکوت آسمان جلوگیری کنه. گب تسلیم نشد و سیاستی به خرج داد. از اونجایی که او و مادرش تفنوت که همسر شو بود روی زمین تنها مونده بودن، نقشه‌ای کشید تا مادر رو از شو بگیره. در حالی که گب به حمله به خدای هوا ادامه میداد تا او همچنان معلق بین آسمان و زمین باقی بمونه، تفنوت رو به عنوان همسر ملکه ارشد خودش قرار داد. تمام این وضعیت چشماندازی شاعرانه از جهان مصری نشون میده که در اون شو توضیحیه برای حضور هوا و جو که بین گب خدای زمین و نات خدای آسمان قرار میگیره و تفنوت هم زندگی رو با باران و آب فراهم میکنه. در مورد نات الهه آسمان این نکته رو بگم که کمی موضوع رو روشن‌تر کنه. این الهه بیشتر به صورت آسمان شب تصور میشد. در پایان این سفر فریبنده در میان اسطوره‌های مصر باستان به داستان آفرینش انسان بپردازم که ریشه در راز چشم رع داره. احترامی که مصریان باستان برای چشم رع قائل بودن نشون دهنده جایگاه قدسی و عالی این نماد در میون اونها داره. در سمفونی کیهانی این چشم الهی به عنوان همتای خورشید حامل اراده الهی و ناظر بر همه چیز بود. در دورانی دور و دراز که آتوم رع در خلأ گسترده کیهانی ساکن بود، پس از تولد فرزندانش شو تفنوت دید که اونها با سرعت به سمت کوه‌ها و پرتگاه‌های دور دویدن. رع که از دور شدن فرزندانش تکون خورده بود، دانه‌های عرق سرد رو روی پیشونیش احساس کرد. در لحظه سرنوشت ساز نگاهش رو، چشم بینای خودش رو به سوی پرتگاه فرستاد تا فرزندان گم شدش رو جستجو کنه. چشمی که در جستجوی خود کارآمد بود، به سرعت تفنوت و شو را در قلمروی فراتر از خلأ آسمانی یافت و اونها رو به سمت پدر بازگردوند. با نزدیک شدن خدایان رطوبت و هوا، ترس رع فروکش کرد. در حالی که با شور و حرارت فرزندان گم شدش رو در آغوش می گرفت، اشک شوق از چشماش جاری شد. رع که می‌خواست فرزنداش همواره کنارش باشن، به تفنوت ویژگی جدیدی داد. چشمش رو. شو رو هم به عنوان خدای باد منصوب کرد تا به این طریق همراهی ابدی اونها تضمین بشه. اشک شوق ریخته شده توسط رع قطره قطره به انسان‌های فانی تبدیل شد. هر قطره اشک که از چشمان الهی نازل میشد، شکل موجودات فانی را به خود می گرفت که بعداً سرزمین گرامی مصر باستان رو پر می کردن. جوهره شادی رع مردمان مصر رو به وجود آورد. این اسطوره بی‌نظیره. اشک‌های یک خدا تمدنی رو به وجود آورد که در آغوش نیل مقدس شکوفا شد. به همین دلیل هم در پس زمینه کیهان شناسی مصر، چشم به نمادی از محافظت، نگهبان نظم آسمانی و موجودات زمینی تعبیر شده.